روزتون خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این کلاه ساحلی بسیار زیبا رو که من با 2 نخ کتان آلیز گلد و نخ کتان آنا بافتم. ازش این مقدار باقی موند و اینکه با فرم هستش، بسیار ساده است، فقط یه مقدار دقت میخواد، همینو بس. حتی مبتدیان عزیز هم که فقط پایه های بلند و کوتاه بلد باشن اینو به راحتی میتونن ببافن. بریم با هم آموزش رو ببینیم و اینکه اگر تا الان عضو کانالم نیستید حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید. کلی آموزش رایگان داخل این کانال یوتیوب من دارم و بارگذاری هم خواهم کرد. خب عزیزان، با این فرم میخوایم کار انجام بدیم، منتها من از نخ آنا و نخ کتان گلد آلیز دارم استفاده میکنم. از دوتاش استفاده میکنم چون فرمش یه جوریه که فقط از نخ آنا نمیتونم استفاده بکنم، نخش نازکه برای همین چون میخواستم یه نخ اسپورت باشه، یعنی رنگی باشه، با نخ آلیز کتان گلد دارم دوتا رو با هم میبافم و از قلاب شماره 4. خب بچه ها، بس گفتم از قلاب شماره 4 استفاده میکنم. من چون میخواستم که یک حاله رنگی داخل این کار باشه از این نخ آنا استفاده میکنم و میخواستم یه مقدار کلوفتر بشه که این فرم ها مشخص نشه. رنگی هم که کالری هم که برای این کتان گلد هستش کالرش 200. خب ببینید روی این حلقه، روی این فرم، در اولین رجمون 10 تا پایه است، بعدی 20 تاست یعنی شمردم، و بعدی 40 تا. یعنی اول که 10 تا رو میبافیم، بعد روی پایه های یه دونه ایمون باید 2 تا ببافیم. یعنی چی بهتون بگم چجوری؟ در ابتدای کار من میام یه گره میزنم و به این شکل میخوام پایه های بلند ببافم. ببینید از اینجا میرم داخل یک کدوم از این حلقه ها، به این شکل میکشم بیرون، نخ رو هم به این حالت میگیرم. حالا یکی و یکی. حالا میام مارکر رو میذارم اینجا، میرم داخل حلقه بعدی به صورت مرتب. روی هر حلقه ما باید یک پایه بلند ببافیم. دوباره ببینید میرم حلقه بعدی، دوباره به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره حلقه بعدی به این شکل میگیرم، میارم بیرون و میبافم. پس دور تا دور که میشه 10 تا پایه. خب من 10 تا پایه رو بافتم، اومدم مارکر رو برداشتم. حالا میام از این قسمت اولین پایه رو بس نمیزنم، میام دوباره همینجا پایه اول رو میگیرم و میام از همین قسمت حلقه دوم به این شکل میگیرم، از این هم عبورش میدم و پایه اولم رو میزنم. مارکر رو میذارم، دوباره داخل همون حلقه، ببینید به این شکل داخل همون پایه میرم حلقه بعدی، به این شکل میگیرم میارمش بیرون و دومی رو میزنم.
دوباره میرم داخل پایه بعدی. پایه بعدی رو میگیرم، این حلقه رو هم میگیرم، از جفتش عبور میدم و به این شکل پایه اول رو میزنم، دوباره داخل همون پایه ولی حلقه بعدی. به این شکل 10 تا پایه ما تبدیل به 20 تا میشه. ببینید به این حالت. دوباره میرم پایه بعدی، حلقه بعدی، به این شکل. شما میتونستین از رنگ تیره هم استفاده کنین که فقط از تک رنگ استفاده بشه. دیگه این کاملا سلیقه‌ایه. ببینید دوباره همون پایه رو میگیرم و حلقه بعدی به این شکل عبورش میدم و میبافم. به همین ترتیب دور تا دور بافته میشه. خب ببینید من این قسمت رو هم بافتم و نخم هم جوری هستش که دیگه فرم معلوم نمیشه. دوباره میرم رج بعدی. رج بعدی هم باید 40 تا ببافم. پس دوباره مارکر رو بر میدارم، میام دوباره حالا از این قسمت میام به این شکل اینجا رو میگیرم و به این حالت از جفتش عبور میدم. اینجا هم دوباره داخل هر پایه من باید 2 پایه ببافم، یعنی افزایش. طبق چیزی که روی حلقه هست. حالا من حلقه که داخل بازار دیدم همین یه دونه بود، ولی شما باز حلقه هاتون رو داخل هر رجی که میخواین ببافین ببینید دوباره رو پایه بعدی. حالا میرم پایه بعد، باز باید روی این پایه هم 2 تا، ولی توی 2 تا حلقه متفاوت. میام به این شکل پایه رو میگیرم، میرم داخل حلقه به این شکل میگیرم و عبورش میدم. دوباره داخل همین حلقه، داخل همون پایه ولی حلقه بعدی عبورش میدم. پس این رج هم به همین شکل روی 40 تا میبافم. خب ببینید کار به این شکل شد. رج بعد روی هر پایه یه دونه پایه، چون 40 تا پایه داریم ما رج بعد. پس میام این پایه رو میگیرم، میام اینجا روی هر پایه یه حلقه. دوباره میرم رو پایه بعدی، به این شکل حلقه رو میگیرم، میارمش بیرون و پای بلندم رو میبافم. دوباره میرم داخل حلقه بعدی و پایه بعدی. 40 تا پایه داشتم، پس روی هر حلقه یه پایه. به این شکل. ببینید کار رو رج بعد هم دوباره همون کار تکرار میشه، یعنی روی هر پایه
1 حلقه. دوباره این پایه رو میگیرم، میام اینجا. دوباره رج بعد هم باز به همین شکل روی هر پایه 1 حلقه. به این شکل. به همین ترتیب تا انتهای رج به همین شکل من ادامه میدم. ببینید کار تا به الان. خب ببینید من یه مقداری ادامه دادم. ادامه دادنم هم من از اینجایی که پایه های کوتاه رو به صورت تک بافتم حس کردم که داره از این قسمت بدنه داره معلوم میشه این فرممون. پس اومدم از اینجا به بعد، یعنی از اینجایی که ما پایه های بلند رو بافتیم اومدم 2 تا پایه بافتم. حالا بهتون میگم به چه شکلی. باز اومدم پایین تر دیدم 2 تا پایه، دوباره فرمم داره معلوم میشه. این بار کردم 3 تا. ببینید خیلی راحت میتونید با این فرم بازی کنید. میتونید اصلا پایه کوتاه ببافید، پایه متوسط ببافید، مدل بدید. این دیگه کاملا سلیقه‌ای هستش. من اول آموزش این 2 تا ستایی رو بهتون بگم، بعد اینجا رو نگاه کنید. ببینید من الان میخوام رج بعد رو که شروع بکنم این پایه اول رو باید روی این فرم بزنم. ببینید اومده این قسمت، یعنی داره کشیده میشه نخم، این کلاه داره جمع میشه فرمش. پس یه مدل دیگر رو من اجرا میکنم که حالا باز بهتون نشون میدم چی. فقط این که اول من بهتون بگم به چه شکلی من اون 2 تا رو میبافتم. ببینید الان فرض اینجا این قسمت میخوام برم روی این فرم، میگیرم پایه بلندم رو به صورت نیمه میبافم، دوباره میرم همونجا داخل پایه بلند رو میگیرم به صورت نیمه. این شد 2 تایی و بعد یکی میکنم. ببینید این چقدر داره کشیده میشه. 3 تایی هم که یعنی 2 تا که به صورت نیمه، این بار یکی دیگه هم باز به همین شکل من میبافم به این حالت و بعد یکی میکنم. دوباره میام همینجا داخل همین پایه 1 تک زنجیر اول میزنم، 1 تک زنجیره، و بعد دوباره داخل همین قسمت من میخوام دیگه تک زنجیرم هم داشته باشم. میام دوباره به این شکل 1. البته 2 تاییش بکنم بهتر، بذار اینو 2 تاییش کنم. خب ببینید این حالت بافتم. یعنی چی کار کردم؟ میام روی بعدی. این دیگه دست خودتونه، 2 تایی میخوای 3 تایی میخوای. حتی میتونید جاهای بزرگتر مثلا مثل اینجا 2 تا به این شکل ببافید، بعد 2 تا زنجیره بزنید، دوباره 2 تا به این شکل ببافید. حالا من ادامه کار در پایین رو هم بهتون نشون میدم. ببینید الان بعدی رو که میخوام این شکلی ببافم میام به این شکل میرم داخل پایه بعدی. ببینید چقدر نخم کشیده شده. ببینید قشنگ مشخصه. میام اینجا 1 پایه به صورت نیمه
2 پایه به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. حالا یک زنجیره میزنم، میام همین قسمت دوباره 1 پایه بلند و بعدی 2 پایه بلند و بعد یکی. ببینید شلتر شد. دوباره میام روی بعدی 1 پایه بلند به صورت نیمه، 1 پایه بلند دوباره به صورت نیمه و بعد یکی میکنم، یه تک زنجیره میزنم و دوباره میرم 1 پایه به صورت نیمه، 2 پایه به صورت نیمه و بعد یکی. به این ترتیب تا انتها میبافم. دوباره بهتون میگم این بار باید ما توی این تک زنجیره ها این بافت رو ادامه بدیم. پس من ادامه میدم تا انتها، باز بهتون نشون میدم. خب ببینید من تا انتها بافتم، یه مقداری خودش رو ول کرد دیگه، حالت جمع شدن نداره. برای ادامه رج این بار باید بریم داخل تک زنجیره ها کار رو انجام بدیم. پس الان رسیدم به این قسمت، میام به این شکل میگیرم، میرم توی فضای تک زنجیره و فرمو میگیرم، به این شکل در میارم بیرون به صورت نیمه، دوباره میرم تو فضای تک زنجیره میگیرم به صورت نیمه و بعد یکی و دوباره تک زنجیره، دوباره میرم همین قسمت به این شکل میگیرم به صورت نیمه و این هم به صورت نیمه و بعد یکی. میام مارکر رو میذارم که سر رج رو گم نکنم، دوباره میرم داخل فضای بعدی روی تک زنجیره و فرم بعدی به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره هر جا که احساس کنم دوباره داره تنگ میشه، باز ببینم چه راهکاری داره، دوباره بهتون آموزش میدم. یه تک زنجیره میرم داخل بعدی. پس تو فضای تک زنجیره ما باید این کار رو انجام بدیم. یه چیز دیگه هم که میخواستم بهتون نشون بدم، پس تا انتها باز به همین شکل انجام میدم تا ببینم کجا دوباره کش میاد. ببینید داخلش به چه قشنگ و تمیزی در اومده، هیچ نخی بالا پایین نشده، فرم به این همه زیبایی هستش. میبینید از نخ کتان استفاده بکنید برای این فرم، خیلی مناسب هستش. پس تا انتها میبافم، باز جایی لازم بود اگر احساس کردم کش میاد دوباره بهتون میگم چیکار کنید. خب بچه ببینید من همینطور ادامه دادم، جاهایی که احساس کردم داره کش میاد به زنجیره ها اضافه کردم. یعنی اینجا من به جای یه دونه 2 تا زنجیره زدم و در انتهای کار باز این قسمت به جای 2 تا 3 تا زدم. نباید کارتون کش بیاد و همون بافت 2 تایی رو انجام دادم. بذارید از این قسمت بگیرم، اینجوری بیشتر متوجه میشین. ببینید اینجا الان 1 2 3 زنجیره است، اینجا 3 زنجیره است، اینجا 2 زنجیره. یعنی هر جایی که احساس کردم داره کشیده میشه تعداد زنجیره هامو بردم بالا. من چون دیگه نخم داشت تموم میشد و دیگه از این رنگ نداشتم، شما حتی میتونید بافتتون رو 3 تایی انجام بدید، ولی من دیگه همون 2 تایی انجام دادم. و در انتهای کار، یعنی ببینید لبه کار رو در انتها فقط ما پایه های کوتاه میزنیم. ببینید به این شکل، یعنی فقط این لبه آخر که مونده میام این قسمت رو که زدم، حواستون باشه گل بعدی روی فرم بعدیه، یعنی روی این فرمه انجام ندید. من الان میام اینو میارم اینجا، شروع میکنم به زدن پایه کوتاه. گفتیم فقط رج آخر رو دور تا دور پایه کوتاه میبافیم. اینجا گفتم بهتون 3 تا زنجیره زدم، پس داخلش 3 تا پایه کوتاه میبافم، 2 و 3. میام روی این پایه آخر گلمون
یک پایه کوتاه میزنم. دوباره ببینید میرسم به این گل بعدی. این گل بعدی رو روی این فرم گل قبلیمون انجام نمیدیم، میام روی گل بعدی، پس روی فرم بعدی، روی مربع بعدی دوباره میگیرم و پایه کوتاه. دوباره 1 2 و 3 و اینجا روی سر این گل یک پایه کوتاه. دوباره به همین ترتیب تا انتهای رج میبافم و در انتها کورش میکنم 3 و میام اینجا. به این ترتیب تا انتها بافته میشه.